بچه‌ها سلام، به کانال پانی فود خوش اومدین. امروز میخوایم با هم این کوکیای لاهیجان خیلی خوشمزه رو درست کنیم. یادت نره کانال رو سابسکرایب کنی، زنگوله رو هم بذاری روی آل. بریم که شروع کنیم. 50 گرم کره یا مارگارین رو که به دمای محیط رسیده و نرم شده رو با 75 گرم پودر قند توی همزن میریزم و با دور تند همزن میزنم تا کرم رنگ و کشدار بشه. وسطای کار دورگیری میکنم و کره هایی که به کناره ها و کف همزن چسبیده رو جدا میکنم. یه دونه تخم مرغ رو میریزم و با دور کند میزنم تا با مواد حسابی مخلوط بشه. وقتی که تخم مرغ خوب مخلوط شد، نصف قاشق چایخوری وانیل رو میریزم و یکم با دور کند میزنم. توی این مرحله دوباره دورگیری میکنم تا تخم مرغی به کناره ها و کف همزن نچسبیده باشه. اگه دورگیری نکنید، تخم مرغایی که به کناره های همزن میچسبند باعث میشن شیرینیتون بوی تخم مرغ بگیره. 25 گرم شیر رو اضافه میکنم و با دور کند میزنم. وقتی که با مواد مخلوط شد 15 گرم روغن مایه رو میریزم و یکم میزنم تا با مواد مخلوط بشه. نصف پیمونه گردوی خورد شده رو با نصف پیمونه کیشمیش تو کاسه میریزم و با نصف قاشق آرد مخلوطشون میکنم. این مقدار دل بخواهی و شما میتونید کمتر بریزید. این کار رو برای این میکنیم که گردو و کیشمیش وقتی با مواد مخلوط میشن ته‌نشین نشن. 125 گرم آرد و با نصف قاشق چایخوری بیکینگ پودر و نصف قاشق غذاخوری پودر کاکائو توی کاسه میریزم و با هم مخلوط میکنم. بعدش روی موادم الک میکنم. با همزن دستی مواد رو هم میزنم تا با هم مخلوط بشن. بعدش کیشمیش و گردو رو میریزم و با لیسک هم میزنم. روی موادم سلفون میکشم و میذارم یخچال تا 1 ساعت استراحت کنه. کف سینی فر کاغذ روغنی میذارم و مواد رو به کمک اسکوپ بستنی با فاصله توی سینی میچینم. سینی رو میذارم تو فری که از قبل گرم شده تا حدوداً 12 دقیقه بپزه. اگه فرتون برقیه دما رو روی 150 درجه بذارید، اگرم گازیه روی 170 درجه. دمای پخت توی فرای مختلف فرق میکنه و حتما با خلال دندون چک کنید بعداً از فر درش بیارید. سینی رو از فر در میارم و میذارم خنک شه. بعدش کوکیا رو از کاغذ روغنی جدا میکنم. اگه همه نکاتی که گفتم رو رعایت کنید، یه کوکی خیلی خوشمزه با بافت نرم دارید که مزه کوکیای لاهیجان رو میده. بهتون پیشنهاد میدم که درستش کنید و از خوردنش لذت ببرید. کوکیای خوشمزه ما آماده شدن. اگه این ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید و نظرتون رو تو کامنت ها برام بنویسید. دوستتون دارم. تا یه ویدیوی دیگه. خداحافظ.